نور قرآن بر انسان راهنمایی می کند، آیه هایش بزم دل را جان فزایی. به یقین که قرآن شفا بخش دلها از بیماری های روحی و جسمی بوده و نعمت هست بی بدیل که در هیچ عصری انسان از آن بی نیاز نبوده و نمی باشد. هر فرد برای شناخت مفاهیم قرآن و رهنمون شدن به آن نیاز دارد. هر کسی که خود را بی نیاز از این مشعل فروزان بداند، بیگمان از کامیابی و خوشبختی دارین محروم گردیده است. بشیر است و نذیر از جانب رب رحیم، هر دلی خواهد صفا حاصل کند از نور حق، او بگرداند. تفسیر قرآن کریم در برنامه فهم قرآن با مولوی صلاح الدین عمر. شافع فردای تو آیه هایش می ترا. این برنامه را روزهای شنبه، دوشنبه و چهارشنبه ساعت 6:30 صبح و تکرار آن را روزهای یکشنبه، سه شنبه و پنج شنبه ساعت 7:30 شب از رادیو حریت روی امواج 88.5 FM شنونده باشید. دشت خشک جهل و ظلمت از صفایش گل شد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ما در آیات قبلی خواندیم که خلقت پیدایش انسان از چه زمان شروع شد و چگونه بود و بالاخره تکریم الله متعال چگونه بود و که آدم علیه السلام و بیبی حوا را به جنت داخل نمود. همچنان فهمیدیم که با وسوسه های شیطانی و با مکر و قسم های دروغین شیطان آدم علیه السلام و خانم و بیبی حوا فریب شیطان را میخورن و دچار لغزش میشن و از شجره ممنوعه از او به اصطلاح تناول میکنن و همین امر باعث میشه که اونها به طرف زمین کشانده شوند و همون خلقت اولی و به اصطلاح هدفی که الله متعال گفته بود که به سوی او هدف روان شوند و فرستاده شوند. و ما هم بیان کردیم که الله متعال انسان را در اوجا درس بزرگی برای نسل انسانی داد که باید متوجه باشه و فریب هر دروغگو را نخوره و متوجه حکمت و مصالح و به اصطلاح اوامر و نواهی پروردگار باید باشد. و بالاخره الله متعال گفت فزلهم الشیطان عنها فاخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين. و این باعث شد که هر دوی اینها پایان شوند به طرف زمین. و تاریخدانان و اندیشمندان دینی بیان میکنند که حضرت آدم علیه السلام در سریلانکای امروزی پایان شده و او کوه هم میگه فعلا به نام آدامس کوی آدم است و همچنان گفته شده که نشان پاهای حضرت آدم علیه السلام هم در او وجود داره، اما که تا چه حدی درست است دقیق نمیدانیم. ولی به هر حال حضرت آدم علیه السلام در سریلانکای امروزی تا میشه و حضرت بیبی حوا علیه السلام در جده یا عربستان امروزی تا میشه که تقریبا نامش هم از امو جدتون یا به اصطلاح مادر کلان گرفته شده. و بالاخره این حضرت آدم علیه السلام هم مسیر خود را میگیره و حرکت میکنه به سوی به اصطلاح این پیدا کردن راه و کاشانه و امثال اینها. و حضرت بیبی حوا هم به همچنان و اینها بالاخره هر دوی اینها در سعودی امروزی یا هم در مزدلفه یا عرفات با هم روبرو میشن و به اصطلاح میبینن یکدیگر خود را بعد از اینکه به زمین تا میشن.
و بالاخره نسل انسانی و آدم علیه السلام و نسل او بالاخره در زمین به وظیفه‌ای که الله متعال بر اونها امر کرده بود که خلیفتن، یعنی حاکمانی که افرادی که تمام احکام الهی را در روی زمین تطبیق میکنن به او وظیفه بازگشتانده شدن و در زمین آمدن. و باز هم میبینیم که رحمت پروردگار هست و لطف پروردگار هست که الله متعال بعد از اینکه به اصطلاح آدم علیه السلام به زمین میه، الله متعال بعد از اون میفرماید که فتلقى آدم من ربه کلمات، پس الله متعال به اصطلاح تلقین کرد یا هم برای آدم علیه السلام کلمات را آموختان که توسط او حضرت آدم علیه السلام معذرت خواهی از پروردگار خودش بکنه و ندامت خود را اظهار بکنه تا مشمول عنایت، لطف و توجه پروردگار قرار بگیره. فتاب علیه، الله متعال بعد از او توبه او را قبول کرد و انه هو التواب الرحیم، و او ذاتی است که بسیار توبه پذیر و بسیار مهربان. و این آیات که مثلا کلماتی که حضرت آدم علیه السلام اینها را مثلا از پروردگار خود آموختی را در سوره اعراف الله متعال بیان میکنه و شرح میکنه که او کلمات بودن ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. ای پاک پروردگار، ما بر خود ظلم کردیم و اگر تو مغفرت ما را نکنی و رحم بر ما نکنی، ما بدون شک از جمله خاسرین و زیانکاران خواهیم بود. ببینین که الله متعال چقدر بالای بنده های خودش مهربان است و از هر طرف وقتی که انسان دچار اشتباه میشه، از طرف دیگه الله متعال مسیر را برش داده و بر اساس عموم مسیر میتونه انسان پس دوباره به عموم مسیری که به اصطلاح از اون خطا خورده بود، از اون انحراف کرده بود، پس به اون مسیر بره. الله متعال در اینجا هم بیان رحمت خودش را بیان میکنه. الله متعال که پیامبر علیه السلام دچار لغزش شد، حضرت آدم علیه السلام، و بعد از او که دچار لغزش شد فوراً عفو گذشت الهی را خواستار شد و الله متعال بر او هم یک سلسله کلمات را القا کرد که توسط کلمات حضرت آدم علیه السلام از الله متعال طلب عفو و بخشش بکنند. و واژه تلقا یعنی استقبال و پذیرفتن یک چیز با شوق و رغبت را در عربی میگن، چنانچه روح المعانی و کشافی را به اصطلاح ترجمه کرده و میگن که هدف از این است که حضرت آدم علیه السلام وقتی کلمات توبه از طرف خداوند به او تلقین شد، حضرت آدم علیه السلام با توجه کامل اونها را پذیرفت و خیلی با شوق و علاقه اینها را تکرار کرد و به اصطلاح مورد قبول قرار داد. فتاب علیه یعنی الله متعال توبه در حقیقت رجوع کردن است و هرگاه نسبت به بنده باشد در 3 مورد است. بنان اولین توبه‌ای که صورت میگیره از طرف بنده کاری را که گناه دانسته و گناه را گناه دانسته و از انجام او پشیمان و شرمنده باشه. و حالت دوم حالتی است که او گناه را به صورت کامل ترک بکنه. حالت سوم همی است که بر ترک او در آینده تصمیم جدی بگیره. و اگر اینمی 3 شرط در همین توبه فرد، یعنی این شرایط وجود نداشته باشه، او توبه محسوب نمیشه. شرمندگی، احساس پشیمانی، ترک کامل گناه و عدم مبادرت یا عدم شتافتن به او گناه در آینده و تصمیم جدی بر ترک او تا نهایت امر، این موردی است از توبه. بنابراین تنها به زبان گفتن توبه کافی نیست و برای نجات به اصطلاح وسیله نجات شده نمیتونه. و انسانی که توبه میکنه در برابر پروردگارش باید همین 3 مورد را با خود جمع بکنه. بنابراین ما استغفار یا طلب آمرزش از الله متعال به خاطر گناهان خود میکنیم، اما در برابر هر گناهی که انجام دادیم از الله متعال با این 3 تصمیم اکثرا متوجه هستیم که نداریم، بلکه فقط در زبان با شکل به اصطلاح ذکر یا هم شکل صحبتی که ما میکنیم بدون کدام نتیجه یا بدون کدام فکر در ذهن ما یا بدون کدام به اصطلاح تعمق و تفکر یا تدبر در قسمت همین چیزی که میگیم، این رقم زبان با زبان گفتن متاسفانه که فایده نداره
و باید بعد از این ما کوشش بکنیم که زمانی که ما با دهن خود میگیم که خدایا توبه کردیم از گناهی که انجام دادیم، پس باید پشیمانی بر گذشته داشته باشیم، فوراً گناه را ترک بکنیم و تصمیم جدی هم برای ترک گناه در آینده داشته باشیم، تا ای که با این شرایط اگر ما بیاییم به سوی الله متعال رجوع بکنیم و از الله متعال استدعا و طلب توبه بکنیم، الله متعال میآید بعد از او فتاب علیه، توبه را الله متعال به خود منسوب میکنه، پذیرفتن توبه را، و میگه که ما توبه حضرت آدم علیه السلام را پذیرفتیم و بدون شک که الله متعال میگه ادعونی استجیب لکم، شما مرا به اصطلاح طلب بکنی از من بخواهی، من شما را مورد اجابت قرار میتونم. پس ما باید به الله متعال رجوع بکنیم. یکی از بزرگای سلف را پرسان میکنن، میگن که اگر کسی مرتکب گناه شد که چی بکنه، چه کار کنه؟ و این سلف صالح در جواب میگه که همون کاری را بکنه که والدین اول ما حضرت آدم و حضرت حوا علیه السلام انجام دادن، همون را انجام بده، یعنی که بر گذشته خود اظهار ندامت بکنه، تو هم با عزم و ترک و به اصطلاح گناه در آینده و درخواست و آمرزش از الله متعال، چرا که اونها گفتن و عرض کردن که ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین، پروردگارا ما بر خود ظلم کردیم، مگر شما عفو نکنین، شما رحم نکنید بر ما زیانکاران خواهیم بود. همچنین حضرت موسی علیه السلام که عرض کرد ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی، یا الله، یا پروردگار من بر خویشتن ظلم کردم بس مرا ببخش. یا هم حضرت یونس علیه السلام که دچار لغزش شد و از الله متعال طلب آمرزش کرد و گفت که لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، ای پروردگارا هیچ الهی غیر از تو وجود نداره و نسبت پاکی است تو را از آن چیزی که به تو به اصطلاح نسبت میکنن و هر عیب که به تو و همچنان هر عیبی که به تو نسبت داده میشه تو مبرا هستی، پاک هستی و هیچ عیبی در تو وجود نداره. اینی کنت من الظالمین، که در شمار ظالمان قرار گرفتم، خدا مرا ببخش. منظور از این که یعنی خدایا مرا رحم بکو و بر من رحم بفرما. و همچنان در اینجا ببینیم که الله متعال میگه فأزلهم الشیطان عنها فاخرجهما، یعنی وقتی که حضرت آدم و حضرت حوا علیهم السلام دچار لغزش میشن، این لغزش الله متعال به هر دویشون نسبت میده و دستور فرو آمدن و پایان شدن به زمین ده هم به لفظ اهبطو که حضرت حوا علیه السلام هم در این شریک میشه. ولی در پایان وقتی که مسئله توبه میآید، در توبه و پذیرفتن آنها به تنها به لفظ به اصطلاح مفرد اکتفا میکنه و از حضرت بیبی حوا یاد نمیشه. و علاوه بر این که در جای دیگر هم این لغزش تنها به آدم علیه السلام نسبت داده میشه و عصا آدم ربه. و اینجا علما نکته لطیفی را که ذکر میکنن، میگه که به دلیل اینکه خداوند جل جلاله زن را در حجاب قرار داده و به خاطر پرده پوشی در ذکر گناه و عقاب صراحتا نام بیبی حوا را نیاورده و حتی در ربنا ظلمنا انفسنا در توبه هم هر دو را ذکر کرده تا در دل هیچ کس این شک وجود نه که کوتاهی حوا بخشوده نشده بود. علاوه بر این در بیشتر اوقات زن تابع مرد است و نیازی به ذکر جداگانه از او احساس نمیشه. چنانچه ما و شما در یک مجلس وقتی که ما میریم صحبت میکنیم، میخوایم صحبت بکنیم، بیشتر اوقات مثلا ما تک تک افراد نمیگیریم، فقط یک مجموعه بزرگ میگیریم و دیگه حاضرین را در تحت اینها شامل میکنیم. بدون شک به اصطلاح زبان قرآن هم به زبان انسانی نازل شده و انسان ها به می شکلی که صحبت میکنه حتی در زبان های ما و شما ایزو فصاحت و بلاغت قرآن کریم برخوردار است. بنابراین ببینیم که الله متعال چقدر نسبت به زنها الله متعال احساس ترحم، احساس لطف میکنه و حتی گاهی وقت میایه به اصطلاح اونم گناه را به حضرت آدم علیه السلام منسوب میکنه تا ای که این زن یا این موجوده که الله متعال به عنوان زن آفریده او را پرده پوشی بکنه و او را در گناه و عقاب صراحتا نامش ذکر نکنه، اگرچه ضمناً هر دو در لغزش شریک بودن. و الله متعال بعد از او ذکر میکنه که
فمن تبع هدای فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون. هر او کسی که پیروی هدایت های آسمانی را میکنه، والله متعال در اینجا در برابر پیروی هدایت آسمانی دو نعمت را ذکر میکنه که نخست میگه خطر متوجه اونها نمیشه و دوم هم میگه که ولا هم یحزنون و نه ایشان اندوهگین میشوند. خوف هم که ما شما میفهمیم که مصیبت و تکلیفی که در آینده یا حزن و غمگینی که بر فوت مقصد و مراد پیش میآید اطلاق میشه. والله متعال در اینجا خیلی لطیف بر ما صحبت کرده و گفته که ولا هم یحزنون، یعنی که اشاره بر این است که آزاد شدن از اندوه، از دست دادن چیزی و هدف مختص به اصطلاح اولیای الله متعال است که بر هدایت خداوندی عمل میکنن. غیر از او هر انسان دیگر از این غم آزاد نمیشه، حتی اگر پادشاه باشه یا بزرگترین سرمایه‌دان جهان باشه، زیرا که هیچ یکی از اینها چنین نیست که برخلاف خواست و طبیعت آنها کاری انجام نشه و نسبت به او غمگین نشند. و اصل راز در این است که کسی که هدایت الله را، کسی که راهنمایی الله متعال را پیروی میکنه، او رضای خود را در رضای پروردگار جستجو میکنه، اراده خود را در اراده الله متعال جستجو میکنه و به خاطر همین هر چیزی که از پیش نابود شوه، هر چیزی که به اصطلاح برش اندوهی به وجود بیاره یا مصیبت تکلیف برش بیاره، ای او را هیچ وقت غمگین نمیکنه. چرا؟ به خاطر که او همه چیز را از الله متعال میدانه و همه به اصطلاح کارها را بر معیار میبینه که رضایت الله را بتوانه با او به دست بیاره. همچنین قرآن در جای دیگر همین نکته را بازگو میکنه که فقط اهل بهشت به این مقام میرسن و هنگامی که وارد بهشت میشن و از الله متعال به خاطر این نعمت که اندوه و غم را از اونها دور کرده سپاسگزاری میکنن و میگن که الحمدلله الذی اذهب عنا الحزن، و پاکی ذات را که از ما اندوه را دور کرده. و برن بدون شک این جهانی که ما در این زندگی میکنیم، در این ابتلایی که ما زندگی میکنیم، نوی اندوه لازمی هر انسان است و در اون شعری که گفته شده که در این دنیا کسی بی غم نباشد و اگر باشد بنی آدم نباشد. این مفهوم امیر افاده میکنه که به اصطلاح اندوه همیشه امکان نداره که به بنی آدم نرسه، ولی اما اینی اندوه را و نحوی تعامل با این اندوه نسبت به افراد متفاوت است. او کسی که ارتباط خود را با الله متعال محکم کرده، پس او کسی است که اینی به اصطلاح اندوه و ترس و به اصطلاح تکلیف دنیوی یا مراد و خواهش و امثال اینها در فکر و اندیشه او جاه نداره و او فکر اندیشه او پر از هیبت و جلال پروردگار است و بنان این هیبت و جلال پروردگار همیشه باعث میشه که او هیچگاهی احساس غمگینی و احساس ترس نداشته باشه. و از این نکته واضح میشه که مراد از خوف و حزن و غمگینی و به اصطلاح اونمو موجودیت هیبت و جلال الله متعال در قلب اینها هست. و اما از او چیزایی که طبیعتاً بشر از او به اصطلاح احساس ترس داره، به اقتضای طبیعت بشری پیامبرها هم ترس داشتن. چرایی که ما میبینیم در داستان حضرت موسی علیه السلام که وقتی عصا تبدیل به بار میشه، الله متعال میگه فاوجس فی نفسه خیفة موسی، یعنی در ترس در ابتدا ترس به حضرت موسی علیه السلام پیش میشه و حضرت موسی علیه السلام یعنی یک امر فطری و طبیعی است، اما وقتی الله متعال برش میگه لا تخف، یعنی نترس و این ترس کاملا برطرف میشه. و همچنان یک تفسیر دیگر هم شده که میگه حضرت موسی علیه السلام از این بابت نترسید که به اصطلاح او به او آسیب یا ضرر برسانه، بلکه به خاطر این بوده که نکنه بنی اسرائیل به خاطر اینمی به اصطلاح معجزه دچار گمراهی شوند و این خوف از یک جهت در واقع خوف اخروی بوده. و همچنان در پایان ما گفتیم که تقسیم کرد الله متعال فمن تبع هدای، یعنی از اینجا معلوم میشه که الله متعال بر انسانها هدایت را روان میکنه، راهنمایی میکنه، پیامبران را روان میکنه، کتابها را روان میکنه. پس به کسی که این پیامبران احکام الهی و قوانین الهی را پیروی میکنن،
اونها بدون شک مسیر کامیابی را به دست میارن. ولی در مقابل اینها هم کسایی هستند که والذین کفروا، اینا میان در برابر نعمات پروردگار قرار میگیرن، کافر میشن، هدایت الله را، هدایت فرستاده شده الله متعال که همان پیامبران و احکام الهی و قرآن کریم در زمان ما و شما هست، احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم است و دین اسلام است، او را نمیپذیره و پیروی نمیکنه و نتیجه اینها جایشان برای همیشه در جهنم است، خالدین فیها. و کسایی هستند که از هدایت به اصطلاح قرآن و از اینکه قرآن را به عنوان هدایت، قرآن را به عنوان قانون عمومی و قانون اساسی بپندارن، او را انکار میکنن، در حالی که ما مسلمان ها باورمند باید باشیم که قرآن وسیله هدایت است، وسیله راهیابی است، وسیله قانون است، وسیله دولت سازی هست، وسیله حاکمیت است و همه وسیله های خیر در قرآن کریم نهفته است. اگرچه گناهگار هم باشیم ولی باید یک باور نسبت به قرآن و نسبت به احکام الهی خود داشته باشیم. اما این مردم میان در برابر امی به اصطلاح هدایتی که الله متعال میده و در برابر این داستانی که برای ما ذکر کرد الله متعال که ما انسان را آفریدیم، خلقت انسان را بیان کرد و مسیری را که او با او دوچار شده بود، مسیری را که به اصطلاح شیطان بزرگ انسان را به سوی انحراف کشانیده بود و معرکه‌ای که به اصطلاح همیشه بین بنی آدم و جنیات و خاصتا شیاطین و شیاطین اونها همیشه در پیکار قرار داره و این معرکه دوامدار است. از این معرکه پن نمیگیره، از این داستان ها به اصطلاح خالق خود را نمیشناسه و همچنان پیامبر را، احکام الهی را نمیپذیره. پس او افراد دیگه نتیجهشان است که اونها در دوزخ خواهد بودن، در اونجا می باشن. اما کسی که میایه به اصطلاح قرآن را وسیله هدایت قرار میده و میپذیره ولی گناهان را انجام میده، سرانجام بعد از اینکه جزای گناه ها را دریافت میکنه الله متعال را از دوزخ انشاءالله بیرون میکنه. والله اعلم. انشاءالله که بحث ما و شما از داستان حضرت آدم علیه السلام تمام شد. امیدوارم که الله متعال ما و شما را همیشه بر دشمنان ما پیروز داشته باشه و الله متعال از وساوس شیطان ما را در پناه خودش داشته باشه. انشاءالله بحث بعدی ما و شما روی قوم بنی اسرائیل است که اونها چگونه مردم بودن و داستانی که الله متعال دو داستانهای مختلف از یک حکومت فاشل، یک مردمی که حق خلافت را و حق جانشینی را ادا نکردن، در مورد او بحث خواهیم داشت. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قرآن بر انسان راهنمایی می‌کند، آیه هایش بزم دل را جان فزایی. به یقین که قرآن شفا بخش دلها از بیماری های روحی و جسمی بوده و نعمت هست بی بدیل که در هیچ عصری انسان از آن بی نیاز نبوده و نمی باشد. هر فرد برای شناخت مفاهیم قرآن و رهنمون شدن به آن نیاز دارد. هر کس که خود را بی نیاز از این مشعل فروزان بداند، بیگمان از کامیابی و خوشبختی دارین محروم گردیده است. بشیر است و نذیر از جانب رب رحیم، هر دلی خواهد صفا حاصل کند از نور حق، او بگرداند. تفسیر قرآن کریم در برنامه فهم قرآن با مولوی صلاح الدین عمر. شافع فردای تو آیه هایش می‌ترا. این برنامه را روزهای شنبه، دوشنبه و چهارشنبه ساعت 6:30 صبح و تکرار آن را روزهای یکشنبه، سه‌شنبه و پنجشنبه ساعت 7:30 شب از رادیو حریت روی امواج 88.5 FM شنونده باشید. دشت خشک جهل و ظلمت از صفایش گل شده.